به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران قدر و برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده امروز با خواهش یک چند برادران و خواهران درباره اون شخصانی که فرزند ندارند و درباره اون شخصانی که وقتی صاحب دختر میشوند، یعنی اون مردایی که صاحب دختر میشوند و بسیار سخنهای غیر شرعی و غیر انسانی میزنند، یک حکایه و یک چند سخن بیان میکنم. و البته اگر در وقت گفتن موعظه مذکور اگر به خطاگی راه دهم، الله تبارک و تعالی مرا مغفرت کند و از همه شمایان معذرت میخواهم. پیش از آنه که حکایه را آغاز میکنم، یک غزلی که شاعر میگه: مشو غمگین اگر دختر بزادی، که در دختر بود پیوسته شادی. بسا دختر که صاحب تاج گردد، به حسنش صد پسر محتاج گردد. بله، امروزها بسیار پدر و مادران به سوی خداوند دعای آن را دارند که آنها خواه دختر باشد خواه پسر، یک فرزند را نصیب گرداند. بسیار از برادران و خواهران در زیر اون نوارهایی که در سامانه یوتیوب میگذاریم میگن برادر مهلتی 10 سال است، مهلتی 12 سال است که فرزند ندارم. خداوند به چنین پدران مادرانی که صبر جمیل کرده، به نعمت خداوند، به اون داده خداوند صبر کرده شکر میگویم. الهی الله تبارک و تعالی به نیت خیرشان برساند. لیکن هستن اون پدر و مادران، اساسا اون پدرانی بد اخلاقی که وقتی که صاحب دختر میشوند، همسر خود را سخنهای قبیح زده، حتی استغفر الله تا به درجه طلاق میرسند. ای مرد، در خاطر دار دختر تولید کردن یا اینکه پسر تولید کردن این در دست زن نیست. خواه پسر باشد خواه دختر، این نعمت بی‌بهای خداوند است. خواه دختر باشد خواه پسر، این یک سنجش خداوند برای تو بر این مرد هاست. روزی در یک برنامه تلویزیونی یک حضرتی گفت: یک مردی وقتی که صاحب 6 دختر می شود، همسر خود را بسیار لطکوب می کند و این مرتبه دوری 7می که حامله دار می شود، وقتی به بیمارخانه می روند، در اونجا میگن که این حامله 7 نیست، دختر است. این مرد عصبی به اونه که بسیار گمراه گشته بود به همسرش میگه: را حتما این را ابارت کن، یعنی که نابودش کن. زن باشد از حساب اونه که بسیار خدا ترس و شکرگزار بود، میگه: یا الله مهربان، شوهر مرا برای راست هدایتش کن. و همون شب این مرد خواب میکند و در خواب میبیند که این مرد به در یکم دوزخ روان است و در یکم دوزخ دختر این مرد میگوید: یا الله، پدری مرا به دوزخ جای نکن. وقتی به در دومی دوزخ روانش میکند، دختر دومی مرد میگه: یا الله، پدری مرا به دوزخ روان نکن. همینطور تا به در 6 دوزخ میره. وقتی که الله میخواد این مرد به دوزخ روان کند، دختر 6 مرد میگه: یا الله، پدری مرا به دوزخ روان نکن. و در همین وقت این مرد بیدار میشد و میگه: استغفر الله العظیم. و به همسرش میگه: ای همسر، خواه پسر باشد خواه دختر، این نعمت خداوند. استغفر الله گویم از همون روز در راه راست قدم میگذارد. و با همین بعد 9 ماه این زن تولید میکند. سبحان الله، دختر نه، پسر بچه سالم و با قوت. برادران، در پیش قدرت خداوند هزاران اسباب های طبی و هزاران تکنیک های زمانوی این دنیا هیچ است، زیرا لا حول ولا قوت الا بالله. خداوند مهربان برای بنده خود نعمت های زیادی را در نقشه گرفته است که فقط خود میداند در کدام ساعت و در کدام دقیقه برای این بندهش این نعمت بی‌بها را عطا کند. برادر، ای مرد، ای بنده خداوند، در خاطر دار، بار دیگر تکرار میکنم که پسر یا اینکه دختر شدن در دست اون زنها نیست. تو شکر آنی که خداوند به تو فرزند نصیب گردانید. بسیار پدر و مادران همیشه در غم فرزندند، زیرا که به آنها فرزند الله تبارک و تعالی نصیب نکرد. روزی
یک زنی که چندین سال است که فرزند نداشت به نزد حضرت موسی علیه السلام آمده گفت: ای موسی، از خداوند مهربان بپرس که به من فرزند نصیب می کند، یعنی که در تقدیر من فرزند هست یا نیست. حضرت موسی از خداوند سوال کرد: ای خدایا، این بنده تو سوال می کند که در تقدیر اون فرزند هست یا نیست. پروردگار مهربان میگن نه، در تقدیر این زن فرزند نیست. از بین بسیار وقت میگذرد و میشوند که اون زن صاحب دو فرزند است. حضرت موسی در حیرت میمانند، میگن یا الله این چیست؟ خداوند مهربان میگه: ای موسی، اون زن چنان به من محبت داشت، چنان به من گریه و زاری کرد که من نتوانستم آه دل اون بنده خود را بی جواب گذارم و او را ناامید سازم. برای همین برادران، خواهران و اون شخصانی که فرزند ندارین، از رحمت خداوند هیچ وقت ناامید نشوین و همیشه در دست دعا باشین الهی که پروردگار حتما روزی به اون نیت خیر شما میرساند. زیرا پروردگار میگه: ای بنده من، به رحمت من امیدوار باش. خداوند مهربان هر یک بنده مسلمان را از راه بد، از کار خطا و از راه خطا در حفظ و امانت خود نگه داشته. اون مردهایی که گمراهند و دختر را فرزند نمی شمارند، استغفرالله، برای راست هدایت کنم و در خاندان هر یک ما و شما، خواه دختر باشد خواه پسر، گریه شیرین اون کودکان را نصیب روزی گرداند. روز یک مردی وقتی با یک زن نکاح می کند، 3 فرزند اونها همه دختر می شوند و این مرد به همسر خود هیچ سخن نگفته به مهاجرت سفر کرده، با همین بی نام و نشان می ماند. و این مرد بد اخلاق در اون شهر غریبی با یک زن شناس شده، با اون عقد نکاح بسته، صاحب یک پسر می شود. از بین بسیار سال می گذرد و این پسری که از این مرد تولید شده بود به وای می رسد و این مرد را از خانه خود می راند. این مرد در کوچه سرسام سرگردان، نه آب دارد و نه نان خوردنی، با همین با سری خم با وطن برمی گردد. و اون 3 دخترانی که از این مرد بد اخلاق تولید شده بودند، باذن الله تعالی دخترانی بودند که از پیروان سنت پیامبر و شریعت خداوند بوده، تربیت خوبی مادر خود را گرفته، عزت و احترام هر یک انسان را می دانستند و با رضاگی شوهران خود این مرد نابکاری که به قد چنین فرزندان شیرین نمی رسید به خانه خود مهمانی کرده، همچون فرزندوار غمخواری اون پدر را می کردند. و این مرد از اون کرده های خود پشیمان شده، هم از همسری مؤمنه خود، هم از اون فرزندان مهربان خود بخشش ها پرسیده، از کرده خود صدها پشیمان ها خورد. از این لحاظ ای برادر، تا آن وقتی که به سر تو چنین روزهای سخت نافتد، استغفرالله کو و از اون راه خطا و از کار خطا دستکش و به قدری خواه اون فرزند پسر باشد خواه اون دختر، به قدر اونها برسیده، اونها را تربیت خوب انسانی داده، نام نیک و نان حلال و لقمه حلال تأمینشان کن. زیرا برای اون فرزند در روز محشر تو نیز جوابگر هستی که نام نیک دارد، لقمه حلال خود یا اینکه نه. البته برای این نیست را سوال خواهند کرد. برای همین ای پدران و مادران عالی قدری که به اذن الله تعالی الحال صاحب فرزند نیستین، شما هیچ وقت ناامید نشوین، زیرا ناامید فقط شیطان است. الله تبارک و تعالی البته روزی به اون آه دل زار شما میرسد، زیرا خداوند مهربان بسیار مهربان و رحیم است. خداوند در چندین جای قرآن کریم بیان میکند که ای بنده من، در خاطر دار که رحم من از غضب من دیده با قوت تر است. پس شما فقط از رحمت خداوند با امید باشین و فقط دستی دعا کنین که خداوند به شما اون نعمت بی‌بهایی که فیض خاندان شماست نصیب گرداند. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با احترام دوست و برادر شما امید رحمت. بار دیگر تکرار میگویم که اگر در وقت گفتن موعظه مذکور اگر یک سخن بدی نسبت شما گفته باشم، خداوند مهربان مرا مغفرت کنه و از همه شمایان
معذرت میخواهم. الله تبارک و تعالی هر یک پدر و مادر را به نیت خیرشان برسانه و فرزندان شیرین و سالم و با قوت نصیبشان گرداند. آمین یا رب العالمین.